دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف دستگیری بسیار جذاب و زیبا که به شکل یک دایره بافته شده و از تکنیک موزاییکی در اون استفاده شده. کار فوق العاده جذاب و زیبایی هست. این پشت بافت هست و این هم که روی بافت. من در دو رنگ بافتم اون رو، البته رنگ بندی که کاملا سلیقه‌ای هست. توی این موتیف که الان آموزشش رو با هم خواهیم داشت من از 3 رنگ استفاده کردم، ولی در این موتیف اومدم از 4 نوع رنگ نارنجی رو همینطور که ملاحظه میکنید کم رنگ پر رنگ بافتم. حالا دیگه همونطور که گفتم رنگ بندی سلیقه‌ای هست و شما میتونید از هر رنگی که دوست داشتید در اون استفاده کنید. قطر این کار برای من حدود 16 سانتی متر شده با کاموای ویولت و قلاب شماره 2.5 اون رو بافت زدم. شما هم متناسب با نخی که استفاده میکنید میتونید قلابتون رو هم انتخاب کنید. من قبلا آموزش یک موتیف دایره شکل موزاییکی رو براتون گذاشتم، لینکش رو بالا قرار میدم، تو قسمت توضیحات و کپشن ویدیو هم موجود هست، میتونید مراجعه کنید و اون هم کار فوق العاده ای هست. اگه دوست داشتید میتونید اون رو هم بافت بزنید. برای پشت بافت هم اگه دوست داشتید که کار داشته باشه، یعنی تمیزتر باشه، میتونید یک موتیف گرد بافی داشته باشید پشتش، یا اینکه از خود همین موتیف هم میتونید کار رو یه دونه ببافید و هنگامی که رج آخر رو بافت میزنید همزمان اتصال بدید کار رو. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم که لطفاً تا یادتون نرفته ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و زنگوله رو فعال کنید تا از آموزش‌های جدید ما جا نمونید و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بافت رو با رنگ سبز شروع میکنیم. یک حلقه جادویی میزنیم با یک زنجیره، اون رو فیکسش میکنیم. میایم درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه میبافم. نخ حلقه رو در ادامه میکشم و میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنم. برای شروع رج دوم با همین رنگ بافت رو ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم و همینجا میام یک پایه بلند میبافم روی همین پایه‌ای که بست زدیم. پایه بعدی دقت کنید پایه‌ای جا نمونه. 2 تا پایه بلند میبافم و الگو رو ادامه میدم. درون هر کدوم از پایه ها ما 2 تا پایه بلند میبافیم. توی رج قبل 8 تا پایه کوتاه داشتیم، توی این رج ما پایه هامون رو تبدیل میکنیم به 16 تا پایه بلند. خب به این صورت ما 16 تا پایه بلند رو که بافتیم، حالا میخوایم بست بزنیم. بست رو باید از پشت بافت بزنیم به این صورت که میایم درون زنجیره سوم ولی از پشت بافتمون. ببینید زنجیره سوم از پشت بافت، میتونید حتی لوپ پشتی رو بگیرید. به این صورت قلاب رو وارد میکنیم، از حلقه رد میکنیم، میاریم پشت بافت. به این صورت یک پایه بست میزنیم به این صورت. حالا برای شروع رج سوم میایم رنگ جدید رو اضافه میکنیم. من رنگ کرم رو میام به بافتم اضافه میکنم. نخ جدید رو میگیریم و نخ سبز رو میکشیم. اینجا یک زنجیره با کرم میزنم. بافت رو با کرم ادامه میدیم. خب به این صورت. حالا همونطور که گفتم برای رج سوم میام همین پایه‌ای که الان بست زدم، لوپ پشتی، یک پایه کوتاه میبافم.
پایه بعدی لوپ پشتی، 2 پایه کوتاه. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعدی 2 پایه کوتاه، یک جا می بافم. این الگو 8 مرتبه تکرار میشه. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعدی 2 پایه کوتاه، یک جا. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعدی 2 پایه کوتاه، لوپ پشتی هم بافت میزنیم. خب به این صورت الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت من رج رو که به پایان رسوندم، پایه آخر اومدم افزایش دادم و یعنی 2 تا پایه یک جا بافتم. بست آخر رو از پشت بافت میزنم، از روی اولین پایه کوتاهی که بافتم میام یک بست از پشت بافت میزنم. به این صورت رج بعدی رو با رنگ سبز میام ادامه میدم. به این صورت میگیرم و اینجا یک زنجیره میزنم با رنگ سبز برای شروع رج 4. یک زنجیره که اینجا زدم، حالا همین پایه‌ای که الان اومدم روش یک بست زدم، میام توی رج همرنگش لوپ جلویی رو میگیرم که 3 زنجیره بوده، یک پایه بلند میبافم. 2 تا پایه بعد لوپ پشتی، هر کدوم یک پایه کوتاه. پایه بعد رها میشه، در ازاش میام پایه زیر، یک پایه بلند میبافم. پایه پشت رها میشه. 2 تا پایه بعد لوپ پشتی، هر کدوم یک پایه کوتاه. یک پایه رها میشه. ببینید پایه بعدی رو که میخوام ببافم میام اینو رها میکنم، پایه زیرش رو میبافم. از سبز ها یعنی در واقع یک پایه رها میشه. پایه پشت رها، پایه 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد رها، پایه زیرش یک پایه بلند میبافم. پایه پشت رها، 2 تا پایه بعد لوپ پشتی، هر کدوم یک پایه کوتاه. پایه بعد رها، پایه زیر یک پایه بلند. خب به این صورت این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت ما باید 8 تا پایه بلند داشته باشیم. به این صورت دوستان من بافت رو که به پایان رسوندم، ببینید پایه بلند رو که بافتم، پایه پشت رها میشه، 2 تا پایه برام باقی مونده که روی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و میام روی اولین پایه بلندی که بافتم بسته از پشت بافت میزنم. به این صورت یک پایه بست. خب این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. رج بعدی رو ما میایم با رنگ کرم ادامه میدیم. یک نخ میگیرم، یک زنجیره با کرم میزنم اینجا. حالا برای شروع رج 5 همین پایه بلندی رو که الان اینجا بافتیم بست زدیم، لوپ پشتیش 2 پایه کوتاه یک جا میبافم، یعنی همینجا من الان افزایش دادم. میام این 2 تا پایه‌ای که تو رج همرنگ داریم توی این باکس 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. حالا پشت بافتمون ما معمولا هر پایه‌ای رو که میبافتیم پشت پایه رها میکردیم، ولی این پایه بلند دوم رو که بافتم پایه پشتش رو رها نمی کنم. میام روی پایه پشتش، یعنی 2 تا پایه یک پایه رها میشه، پایه بعدی رها نمیشه و میام اینجا یک پایه کوتاه میبافم، یعنی یک بار دیگه هم افزایش میدم و روی پایه بلند لوپ پشتی 2 پایه کوتاه میبافم. توی رج همرنگ توی این باکس میام 2 تا پایه بلند تک میبافم، پایه پشتش یک پایه رها میشه، پایه دوم پایه پشتش رها نمیشه، اینجا باز هم افزایش میدم، یک پایه کوتاه میبافم و روی پایه بلند رج قبل لوپ پشتی 2 پایه
کوتاه میبافم و میام درون این باکس 2 پایه بلند میبافم. پایه پشت 1 پایه رها میشه، پایه دومش باز میام 1 پایه کوتاه میبافم، روی پایه بلند 2 پایه کوتاه بافت میزنم و به همین صورت ببینید دوستان شکل بافت رو اون رو ادامه میدم و کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان میرسونیم ببینید 2 تا پایه بلند رو که بافتم 1 پایه کوتاه رها میشه، پایه بعدی 1 کوتاه بافته میشه. این رو هم بگم که ما وقتی این کوتاه ها رو میبافیم در واقع 3 تا پایه کوتاه کنار هم قرار میگیره و بست رو از پشت بافت روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم میزنیم. به این صورت نخ میاد پشت بافت قرار میگیره، یک بست از پشت میزنیم. خب به این صورت. حالا برای شروع رج 6 با رنگ سبز بافت رو ادامه میدم، نخ میگیرم، اینجا 1 زنجیره میزنم. خب من میخوام 2 تا پایه بلند ببافم. اولین پایه بلند میام روی همین پایه بلند همرنگش لوپ جلویش 1 پایه بلند میبافم، 1 پایه بلند دیگه هم درست کنارش اینجا توی رج همرنگ میبافم. یعنی 2 تا پایه بلند بافتم. روی این 2 تا پایه بلندی که داریم هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم و حالا اینجا 2 تا پایه بلند بافتیم، در واقع باید 3 تا باشه. 1 پایه بلند هم اینجا کنارش قرار میگیره که ما توی برگشتون رو کامل میکنیم. پس من میام اینجا توی رج همرنگ ببینید بعد از این پایه بلندهای همرنگ اینجا پایه بلندهای کرم عذر میخوام 1 پایه بلند اینجا میبافم، روی پایه بلند لوپ جلویی 1 پایه بلند. ببینید پایه بعدی اینجا میفته کنار این پایه بلند ها. من میام اینجا لوپ جلویش رو میگیرم و 1 پایه بلند هم اینجا میبافم، یعنی 3 تا پایه بلند. پایه های پشت رها میشه، روی 2 تا پایه بعد لوپ پشتی هر کدوم 1 پایه کوتاه و حالا از پایه کنار پایه بلند های کرم ببینید اینجا یعنی پایه کوتاه زیرش توی همرنگ باید 3 تا پایه بلند به این صورت اینجا ببافیم و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه و این الگو رو دور تا دور بافتمون ببینید شکل بافت به این صورت هست. ادامه میدیم و کامل میکنیم. خب دوستان به این صورت رج که به پایان میرسه 2 تا کوتاه تک رو بافتیم، باید کنار 2 تا پایه بلند اول پایه بلند سوم رو هم ببافیم. من اینجا به این صورت میام این نخ‌ها رو میگیرم که مرتب تر در بیاد و 1 پایه بلند هم اینجا میبافم. حالا بست آخر بافت باز از پشت بافت روی اولین پایه‌ای که بافتیم زده میشه. خب به این صورت این پایان رج 6 هست و با رنگ کرم میایم بافت رو ادامه میدیم. 1 نخ میگیریم، 1 زنجیره. حالا از روی همین اولین پایه بلندی که الان اومدیم بست زدیم لوپ پشتی 2 تا پایه کوتاه میبافم، روی پایه بلند همرنگ اول 1 پایه بلند اینجا میخوام افزایش بدم، پس کنار همین پایه یعنی روی همین پایه اول و میام 2 تا پایه بلند میبافم. پایه بعدیش 1 پایه بلند و روی 3 تا پایه بعد لوپ پشتی هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. توی رج همرنگ اولین پایه لوپ جلویی 2 پایه بلند یک جا میبافم، افزایش میدم. پایه بعد تو همرنگ 1 پایه بلند ادامه میدم، روی 3 تا پایه بعدی لوپ پشتی هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم.
توی رج همرنگ لوپ جلویی 2 پایه بلند، 1 جا، پایه بعد هم 1 پایه بلند و ادامه میدم روی 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورت این الگو رو کامل میکنم. خب به این صورت به آخر رج که رسیدیم، ما اینجا 2 تا پایه کوتاه بافته بودیم دیگه. پس روی آخرین پایه میام لوپ پشتی هم 1 پایه کوتاه میبافم و بست آخر رو طبق الگو از پشت بافت روی اولین پایه‌ای که بافتیم میزنیم به این صورت. خب برای شروع رج 8 بافت رو با رنگ سبز میایم ادامه میدیم. ابتدا 1 نخ میگیریم و 1 زنجیره میزنیم. حالا میخوام پایه بلند ببافم. ببینید این پایه بستی که ما زدیم، یعنی روی این کوتاه میشه زیرش دومین پایه بلند سبزی که بافتیم. میایم روی دومین پایه بلند سبز 1 پایه بلند میبافیم و از روی پایه بعدی که پایه کوتاه هست لوپ پشتی 5 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5 که پنجمیش باز روی اولین پایه کوتاه است. خب حالا میام این پایه کوتاه اینجا میخوام یه نوع افزایش بدم. ببینید این پایه کوتاهی رو که بافتم ما معمولا پایه زیرش رو رها میکردیم دیگه. حالا اینجا من این پایه رو رها نمیکنم. همین کوتاهی که بافتم میام پایه زیرش توی رج همرنگ لوپ پایه بلند رو میگیرم. اینجا 1 پایه بلند میبافم. خب پایه بعدی هم میام 1 پایه بلند میبافم. یعنی 2 تا پایه بلند اینجا شد و اینجا پایه رها نشد. از پایه بعدی که پایه کوتاه هست پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 و 5. پایه کوتاهی رو که بافتم این آخر زیرش رو رها نمی کنم. میام پایه زیرش لوپ جلویی توی همرنگ هست 1 پایه بلند، پایه بعدی هم به همین صورت 1 پایه بلند می بافم و از روی پایه بعدی که کوتاه هست لوپ پشتی 5 تا پایه کوتاه می بافم و الگو به همین صورت دوستان تکرار میشه. و 5 پایه زیرش رها نمیشه، میام 1 پایه بلند، پایه بعدی رها، پایه زیرش هم 1 پایه بلند و ادامه میدم. از پایه بعدی 5 تا پایه کوتاه روی لوپ پشتی میبافیم و این الگو رو کامل میکنیم. به این صورت ببینید دوستان در آخر رج ما 5 تا پایه کوتاه رو که بافتیم، پایه کوتاه پنجم پایه زیرش رو رها نمی‌کنم، میام 1 پایه بلند میبافم که الگوی بافتمون کامل بشه. به این صورت که 2 تا پایه کنار هم داشته باشیم و طبق الگو بست رو از پشت بافت میزنم روی اولین پایه که اینجا پایه بلند هست. به این صورت 1 پایه بست میزنم. این پایان رجمون است. حالا برای شروع رج 9 با رنگ کرم 1 نخ میگیرم، 1 زنجیره میزنم و میام روی همین پایه بلند اینجا 1 پایه کوتاه میبافم. حالا میخوام اینجا پایه بلند ببافم. ببینید دوستان اولین حلقه میشه این پایه کوتاهی که بافتم توی رج همرنگ. خب اینجا لوپ جلویش رو میگیرم، 1 پایه بلند، پایه بعدی میشه پایه بلند هست در واقع توی همرنگ، 1 پایه بلند، 2 تا پایه بلند هر کدوم تک بافتم. پایه بعدی لوپ جلویش رو میگیرم، تو همرنگ افزایش میدم و اینجا 2 پایه بلند 1 جا میبافم. ادامه میدم بافت رو روی 2 تا پایه بعد که اولیش پایه بلند میشه دومیش کوتاه، پایه بلند
تک میبافم. یعنی اینجا ما 6 تا پای بلند بافتیم، 2 تا تک، افزایش و 2 تا تک. حالا روی 2 تا پای بلند بعدی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو ادامه میدم. میام روی پایه بعدی رج همرنگ روی پای کوتاه، لوپ جلوی یک پای بلند، بعدی هم یک پای بلند، پایه بعد رو میام افزایش میدم، 2 پایه بلند، یک جا میبافم، 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند تک میبافم و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. این الگوی بافتمون هست. به این صورت این رو ادامه میدم. خب بافت رو که به این صورت به پایان رسوندیم، ابتدای رج ما یک پایه کوتاه بافتیم، پس روی پایه بعدی هم باید یک پایه کوتاه ببافیم و میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم بسته از پشت بافت میزنیم و رج رو به پایان میرسونیم. خب به این صورت میام اینجا با رنگ رنگ سبز رو میگیرم. البته رنگ سبز که اینجا فعلا این رج رو ما میبافیم. خب با رنگ سبز یک زنجیره زدم. برای شروع رج دهم میام روی همین پایه لوپ پشتی پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. میشه 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه. کوتاه هشتم ببینید روی پایه که زیرش همرنگ هست بافته شده. حالا زیر این پایه کوتاه، این کوتاه هشتم که بافته شد، توی رج همرنگش میام یک پایه بلند افزایشی میبافم به این صورت، یعنی پایه رها نمیشه. از پایه بعدی که پایه کوتاه هست بافت رو از ابتدای رج تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 پایه بعدی میشه 8. این پایه کوتاه رو که بافتم زیرش پایه رها نمیشه و یک پایه بلند میبافم که به این پایه بلند ها میگیم پایه بلند افزایشی به این صورت. و از پایه بعد ادامه میدم 8 تا پایه کوتاه و یک پایه بلند. به این شکل این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت دوستان بافت رو که به پایان رسوندیم، آخرین پایه بلند افزایش رو همینجا بافتیم و میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم، اولین پایه کوتاه شروع رنج، یک پایه بست میزنیم، بسته از پشت بافت. اینجا من میام نخ رنگ سبز رو کاتش میکنم و اینجا دوستان ببینید این الگو رو الان میتونید همچنان با رنگ نارنجی بافت رو ادامه بدید یا مثل این کاری که من بافتم رنگتون رو عوض کنید، رنگ پررنگ تر بیارید، مثلا با رنگ لیمویی یا نارنجی کمرنگ یا رنگی که دوست داشتید. من اینجا از 2 تا رنگ نارنجی استفاده کردم، کمرنگ و پررنگ. الان اینجا میتونید همزمان نخ رنگ کرم رو هم کاتش کنید و با رنگ جدید ادامه بدید اگه دوست دارید. ولی من با همین رنگ ادامه میدم بافت رو. میام اینجا یک نخ میگیرم، یک زنجیره، نخ سبز رو میکشم کامل به این صورت. برای شروع رج 11 یک زنجیره اینجا زدیم، میایم زیر همین زنجیره روی لوپ جلویی این پایه کوتاه همرنگ یک پایه بلند اینجا میبافیم به این صورت. خب یک پایه بلند میبافیم و
ادامه میدیم از پایه بعد. پس این میشه یک پایه بلند، بعدیش میشه روی خود پایه بلند ها هست. 1 2 3 و 4 پایه بلند میبافیم. پشت این پایه بلند چهارم رو که بافتیم، ببینید این پایه ها رها میشه. پایه کوتاهی که پشت پایه بلند چهارم بافته شده رها نمیشه و یک کوتاه افزایشی اینجا میبافم. خب و باز میام از روی پایه بلند تا پایه بلند بعدی بافت رو ادامه میدم. 4 پایه بلند میبافم. 1 2 3 اینجا کنارش، کنار این پایه بلند سبز، 4 پایه بلند به این صورت و در ادامه بافت روی پایه بلند سبز لوپ پشتی یک پایه کوتاه می بافم. از پایه کوتاه بعدی که زیرش هم پایه کوتاه هست توی همرنگ 4 پایه بلند می بافم. 1 2 3 و 4. چهارمین پایه بلند رو که بافتم، پایه کوتاه پشت رها نمیشه، میام پشت بافت لوپ پشتی یک کوتاه افزایشی می بافم و از پایه بعدی زیرش توی ارج همرنگ 4 پایه بلند رو به این روش ادامه میدم. پایه بلند چهارم این قسمت زیر پایه کوتاه میفته. حالا روی پایه بلند لوپ پشتی یک پایه کوتاه می بافم و از پایه بعدی ادامه میدم. 4 پایه بلند می بافم. 2 3 و 4. پایه بلند چهارم رو که بافتم رها نمیشه، پشت پایه یک کوتاه افزایشی 4 پایه بلند و به همین صورت این الگوی بافت رو دور تا دور کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، روی کوتاه آخر یادمون نره یک پایه کوتاه میبافیم. روی این پایه بلند آخر یک کوتاه رو میبافیم و روی اولین پایه‌ای که بافتیم یک بسته از پشت بافت میزنیم. خب به این صورت. حالا برای شروع رج 12 اینجا میایم رنگ سوم رو اضافه میکنیم و یک زنجیره به این صورت. حالا میام از همینجا روی همین پایه بلند لوپ پشتی پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 و 4 کوتاه. روی این پایه کوتاه سبزی که اینجا داریم، لوپ جلویی توی این باکس، میام یک پایه بلند می بافم و حالا از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه می کنم. 1 لوپ پشتی، 2 3 4 5 6 7 8 و 9 پایه کوتاه در کل بافتم. پایه بعدی، کوتاه بعدی، پایه سبز لوپ جلویی یک پایه بلند می بافم. الگو رو ادامه میدم. از پایه بعد لوپ پشتی 9 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 پایه بعدی لوپ جلویی زیرش یک پایه بلند و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب دوستان، من به آخر رج که رسیدم، اینجا 1 2 3 4 5 تا پایه بلند دیگه اضافه، پایه کوتاه دیگه میخوام اضافه کردم که با این پایه کوتاه ها روی هم بشه 9 تا پایه کوتاه. خب
و بست آخر رو از پشت بافت به این صورت میزنم. برای شروع رج بعدی که میشه رج 13 میام نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم. حالا زیر همین پایه، همین بستی که الان زدیم میشه این پایه بلند، توی همرنگش میام 2 تا پایه بلند میبافم تک، 1 و 2 و از پایه بعدی میام پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه. حالا از رو بافته ببینید کوتاه بعدی رها میشه، پایه زیرش توی همرنگ که پایه بلند سوم هست، پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5 پایه بلند هم اینجا بافتم. ادامه میدم از پایه بعدی 5 پایه کوتاه، لوپ پشتی، 1 2 3 ببینید سومی روی پایه بلند هست، 4 و 5. از پایه کوتاه بعدی توی پایه بلند همرنگ زیرش 5 پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. ادامه میدم از پایه بعدی 5 پایه کوتاه، 1 لوپ پشتی، 2 3 4 و 5 پایه کوتاه بعد رها، از پایه زیرش 5 پایه بلند و به همین روش این الگو رو ادامه میدم. خب شکل بافت به این صورت در میاد دوستان که این الگو رو من کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم 5 تا پایه کوتاه رو که بافتم، حالا از پایه بعدی 5 پایه بلند رو تکرار میکنم توی رج همرنگ، 1 2 البته 2 تاش رو بافتم، باید 3 تا ببافم، 1 2 3 این سومی هست که به این صورت میگیرم. ببینید برای اینکه اینجا دید خوبی داشته باشه این 2 تا رو با هم به این صورت میگیرم، یک پایه بلند میبافم، شد 3 تا پایه بلند و در 3 تا که با این 2 تا پایه بلند روی هم میشه 5 تا پایه بلند و بسته از پشت بافت میزنیم و به این صورت این رج رو هم به پایان میرسونیم. خب حالا این پایان رج 13 هم هستش. بافت رو ادامه میدم با رنگ نارنجی. نخ رو میکشم، با نارنجی یک نخ میگیرم، اینجا یک زنجیره میزنم. برای شروع رج 14 میام همین پایه لوپ پشتی رو میگیرم، 2 پایه کوتاه تک میبافم و پایه بعدی رها میشه، پایه زیرش توی همرنگ میام یک پایه بلند میبافم. این پایه بلندی رو که حالا من بافتم پشت پایه رو رها نمی کنم، این پایه پشت یک کوتاه افزایشی اینجا می بافم. 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه تک می بافم. پایه کوتاه بعدی رو افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا می بافم، یعنی اینجا ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه بافتم. پایه کوتاه بعد رها میشه، پایه زیرش توی همرنگ یک پایه بلند میبافم و روی پایه بلند ها هر کدوم یک پایه کوتاه لوپ پشتی، 1 2 3 4
و 5 پایه کوتاه میبافم. میام توی این باکس، الگویی رو که اینجا بافتیم تکرار میکنم. روی اولین پایه کوتاه 1 پایه بلند میبافم. پایه پشت رها نمیشه، 1 کوتاه افزایشی، 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه تک و پایه بعد افزایش میدم، 2 پایه کوتاه میبافم. پایه بعد رها میشه، پایه زیرش توی رج همرنگ 1 پایه بلند و روی 5 پایه بلند بعدی هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم و به این صورت به این باکس هم که رسیدم الگو رو طبق چیزی که بافتیم ادامه میدم و کامل میکنم. رج رو که به پایان رسوندیم با رنگ کرم نخ گرفتیم، 1 زنجیر زدیم. حالا برای شروع رج 15 از روی همین پایه که الان بست زدیم میام لوپ پشتی رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. سومیش میشه روی پایه بلند. 3 پایه کوتاه که بافتم میام درون این باکس توی رج همرنگ ابتدا 2 پایه بلند تک میبافم. 1 و 2. پایه بعدی افزایش میدم، 2 پایه بلند 1 جا میبافم و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند تک، 1 و 2. به این صورت حالا از روی پایه بعدی 7 پایه کوتاه می بافم. 1 که اولیش روی پایه بلند هست، 2 3 4 5 6 و 7. باز میام درون این باکس که رسیدم این الگو رو اینجا تکرارش میکنم. روی ابتدا 2 پایه هر کدوم تو همرنگ 2 پایه بلند تک میبافم. پایه بعدی 2 پایه بلند 1 جا افزایش میدم. 2 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه و درون باکس الگوی بافت پایه بلند ها رو طبق این الگو میبافیم و کامل میکنیم. خب من به این صورت رج رو که به پایان رسوندم اینجا میام رنگ زمینه رو کاتش میکنم. با رنگ نارنجی بافت رو ادامه میدم برای شروع رج 6. 1 زنجیره زدم و اینجا میخوام با همین رنگ روی لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بست ببافم. خیلی دقت کنید دوستان، بست ها باید به شدت کشیده نباشه، یه خورده راحت تر ببافید یا اگه دوست دارید میتونید حتی قلابتون رو هم 1 خورده بزرگتر بردارید، چون اگه پای بست ها رو کشیده ببافید کارتون جمع میشه. خب به این صورت این رج روی هر کدوم از پایه ها لوپ پشتی 1 پایه بست میبافیم. این شکل بافت است. خب اون رو ادامه میدید. دقت کنید پایه بست ها حتما شل بافته بشه. خب من رج رو که به پایان رسوندم نخ رو آزاد کردم و اون رو درون سوزن کردم و میام روی پایه‌ای که بافتم به این صورت سوزن رو وارد میکنم، نخ رو به پشت میبرم، دوباره برمیگردم همونجا لوپ پشتی و نخ رو میبرم پشت بافت تا اینجا هم یه گندمی درست اینجا به من بده. خب و این رو میام میچرخونم لابلای بافتم و پنهونش میکنم. خب دوستان برای رج پایانی بافتمون ما میخوایم بیایم به این صورت یک حاشیه‌ای با رنگ سبز رو اینجا بافت بزنیم. بیایم پشت بافتمون با رنگ سبز
این پایه هایی که با رنگ توی رج 15 بافته شده، من این رو میگیرم به این صورت، نخ رو اینجا وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدیش یک پایه بست، یک زنجیره، ادامه میدم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست، یک زنجیره، حاشیه این موتیف زیبا رو به این صورت کامل میکنم. یک پایه بست، یک زنجیره و ادامه میدم این الگو رو، یک پایه بست، یک زنجیره، بعدی یک پایه بست، یک زنجیره. خب ببینید این شکل بافت به این صورت هست. دور تا دور بافتمون این الگو رو کامل میکنیم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش این دستگیره موزاییکی بسیار جذاب و زیبا. من رج آخر رو هم به همین صورت که ملاحظه میکنید به پایان رسوندم. اگه دوست داشتید و حس کردید که احتیاج به اتو داره، میتونید با فاصله اتو بخار بهش بدید یا یه جسم سنگینی روش بذارید تا یه ایستایی بهتری رو پیدا کنه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، با عشق ببافید.